این آموزگاران چند روز قبل واکسین برزیدی بیماری کووید 19 گرفتند. میگویند بعدی دریافت واکسین استرازنیکا یک مدت حرارت بدنشان بلند شد، ولی آن را به سبکی پشت سر کردند. کم که کمین حرارت آدم بلند میشد، لیکن این جای اکنون گویم که ترس نیست. همین به همین واکسین هم حرارت مو بلند میشد. مثلا مو بیماری میشدیم، من اکنون تب میکردیم، به همین واکسین هم بود. در وقت واکسین هم خیلی کم تر میشد، لیکن جای خوف نیست. معرکه امکانی بر ضد کووید 19 سه هفته پیش در تاجیکستان شروع شد. به قول مسئولین همه روزه بیش از 2000 نفر با واکسین زنی فرا گرفته می شوند که اینها اساسا کارمندان بخش تندرستی، معارف و فرودگاه و مهمانخانه های دوشنبه هستند. از 15690 نفر آموزگار در شهر دوشنبه بیش از 60 درصدشان واکسین گرفتند. و در مجموع در شهر دوشنبه 151 مؤسسه تعلیمی است، 151 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی و 137 مؤسسه تحصیلات تو مکتبی موجود هستند. و خوشبختانه تا امروز آن نفرانی که از امگذرانی یعنی فرا گرفته با امگذرانی فرا گرفته شدند یگان شکایت وابسته به وضع سلامتیشون با مرکزهای سلامتی و یعنی ساختارهای سوهای معارف پایتخت پیشنیاد نگرده است. فیضعلی سعیدزاده دیرکتور مرکز جمهوریوی ایمونوپروفلاکتیکای وزارت تندرستی میگوید از 28300 نفری که تا امروز ام کرده شدند 107 حالت نامطلوب را به قید گرفتند. واکسینا چی است؟ این مواد ایمونوبیولوژی است که طبی است که وقتی که به ارگانیسم وارد می شود در ارگانیسم علاقه پرکار سر می کند و این حالت های نامطلوبی که در اونجا ما خیلی قید کردیم به نظر گرفتیم، این حالت هایی می باشند که به واسطه باید همین حالت های جدی نیستند، حالت های سبک. این حالت ها در مدت یک دی سه روز به مانند حرارت برندی، درد سر، درد بغنگا، درد مشکا ممکن است قید کنی. این ها در مدت یک دو روز حتما می گذارند. تاجیکستان در دایره معرکه واکسین زنی بر ضد کرونا ویروس در سه مرحله بیش از 5 میلیون و 800 هزار نفر را واکسینه خواهد زد. کشور 192 هزار وای واکسین استرازنیکا را رایگان دسترس کرده است و قرار است در نوبتی بعدی 624 هزار وای از این نوع واکسینه را وارد کند. ساکنانی از 18 ساله بالای تاجیکستان باید پوره ام کرده شوند. نظری مردم درباره دریافت واکسینه مختلف است. زدن نیستم. برای چی؟ برای سلامتی هم خوبه و زیرش یکم شکایت ندارم سلامتی هم. این هم موضوع واکسینه است کرده است اگر موده ممکن باشه اگر سین سالانش سالش کلان آدم ها رو باشه نمیدونم مورد ممکن باشه یعنی اگر برای شما تفصیحات یا نگر میگیری نه؟ همون چیز که نیست همون واکسین هم در کار نیست بگذار همون در جایی که وای بیسوتر های مرسود یعنی همونجا بیسوتر زنن آقی اینجا در اکنام شد با وای دولت ما خدا خودش نگه با یا اون کس همون پلیکلینی که یا وابسته بگیر رو با فرود کنن ای 55 بولو رو فرود میکنن میزنن ما رو فرود نکنیم لیکن ما رو نوحیه سینا داده زنیم اگر نباشد جانبدار هستن که واکسین نگیرن اونه میگه که همین چیزی لازم باشه میری میگیریم نمایندگان وزارت تندرستی میگویند با وارد نمودن واکسین چینی و روسی دایره امکانی میان اهالی وسیع خواهد شد. عین حال مذاکرات بین دولت روسیه، فدراسیون روسیه و تاجیکستان و جمهوری خلقی خیتوی رفته ایستاده است و من باوری کامل دارم که در وقتهای نزدیک از جمهوری خیتوی واکسین سینوواک حتما وارد می شود و بعدا هم حاضر در نقشه هست که از فدراسیون روسیه همون واکسینی که استفاده شده سپوتنیک وی از وی هم وارد می شود. حکومت جمهوری در این مایده کار کرده ایستاده است و در حالت وارد شدن باز یک بار به طور افزایش ما می توانیم که 3-4 هزار نیم زیاده از 15-20 هزار اهالی رو در یک روز با همین واکسین فرا گیریم. نومی استرازنیکا که یک ماه پیش در سرخط خبرهای جهان قرار گرفت. یک قطار کشورهای اروپایی گفتند بعد از خبرها درباره لخته‌شوی خون بعضی افرادی که این واکسینه را دریافت کردند از استفاده این واکسینه موقتاً دست میکشند. ولی خود این شرکت و هم سازمان جهانی تندرستی گفتند دلیل مستقیم لخته‌شوی خون مشتریان بعد از قبول واکسینه استرازنیکا وجود ندارد. مسئولان وزارت تندرستی تاجیکستان هم میگویند از استفاده این واکسینه تا امروز یگان شکایت جدی از ساکنان نرسیده است. امریدین علی مفعلی شهر ظریفی، رادیو آزادی، دوشنبه.